بعد از مصاحبه که تاکر کارلسون با پوتین در کرملین داشت، حالا گویا فعلا یه سری سخنرانی و مصاحبه رو پشت هم آماده کرده. تا اونجایی که میدونم هنوز آمریکا نرفته. در دوبی یه مصاحبه با جی دی ونس داشتش که دیشب براتون پخش کردم. یه مصاحبه هم یا در همون روز یا روز قبلش در یه حالت مصاحبه مانند میشه گفت بیشتر تا سخنرانی در دوبی داشت که بسیار بسیار زیبا و حساس بود. یعنی حرفایی که اونجا رو استیج میزنه انقدر حرفای خفنیه که مثلا موندم این میتونه دوباره برگرده بره آمریکا یا نه. بایدن رو که قشنگ جلوی تمام حضار که اونجا بودن کرد تو پیت گل و در آورد. خیلی جالب و هیجان انگیز بودش. دوست داشتم که اینو با شما به اشتراک بگذارم و آوردم براتون. میدونم که کلا رویدادهای اینچنینی طرفدارای زیادی در کانال اخبار خاموش داره. امیدوارم که مخاطبش شما هم بوده باشید. اگر که این گونه هست امیدوارم که این ویدیو رو تا انتها حتما بیننده باشید. درود بر شما، عرض ادب دارم. فراد متقم، اینجا اخبار خاموشه. در این کانال تلاشم اینه اخبار و مواردی برای شما بیارم که معمولا جای دیگه پوشش نمیدن، مخصوصا به قول یارو نخصوصا به زبان فارسی. اگر که تازه با این کانال آشنا شدید خوشحالم میکنید اگر سابسکرایب کنید تا بتونیم بیشتر در خدمتتون باشیم. اگرم لطف کنید در هر زمانی که ویدیو رو میبینید لایک بزنید، کمک میکنید که این ویدیو توسط ربات‌های یوتیوب و گوگل به فارسی زبانان بیشتری توصیه بشه. تاکر کارلسون رو اگر دوستانی که نمیشناسند، یکی از مشهورترین خبرنگاران فاکس نیوز بود که به خاطر اصرار بر گفتن حقیقت، اونم به صورت صریح و رک، در نهایت زیرابش رو زدن و از فاکس نیوز اخراجش کردن. بعد از اینکه اخراج شد، بعد از اینکه در سایت ایکس توییتر سابق پلتفرم پیدا کرد، اعداد و ارقام خیره کننده رو به جای گذاشت. مصاحبه‌ای که بیش از 100 میلیون 150 میلیون دیده شد و جزو معدود خبرنگارانی هستش که بعضی از آدم‌های مصاحبه نکن دنیا اگر پیشنهادی از سمت تاکر کارلسون داشته باشن فقط با اون مصاحبه میکنن. هستن آدمایی که ممکنه با هیچ کس دیگه مصاحبه نکنن، مثل پوتین 4 سال بوده مصاحبه نکرده بوده، بعد از 4 سال با تاکر کارلسون حاضر میشه مصاحبه کنه. از کدوم شبکه اومده بوده؟ از هیچ شبکه‌ای. کجا قرار بوده پخش بشه؟ رو سایت خودش یا نهایتا در پلتفرم ایکس. عصر و حالا دورانی که الان هستیم دوران خبرگزاری ها و خبرنگارهای مستقل، کسایی که به صورت فردی کار میکنن، به جایی وابسته نیستن، فاندی از جایی نمیگیرن و دارن خودشون بابت زحمتی که خودشون میکشن درآمد کسب میکنن. حالا یکی مثل تاکر کارلسون شرطش اینجوری که میرن در سایتش، اونجا آبونه میشن، ماهیانه پولی میدن و تازه مصاحبه رو زودتر از بقیه میبینن، نه که بقیه مصاحبه دیگه نمیاد که بقیه مردم ببینن. امثالش زیادن، الان دارن کار میکنن. امیدواریم که وضعیت بیشتر از این باز بشه، همه بتونن توی این عرصه فعال بشن، حقیقت رو بتونه آدم از زبانهای مختلف بشنوه. اما بریم سراغ مصاحبه. من یه خورده اولش زیاد صحبت کردم، گفتم بقیه دوستانم به ما ملحق بشن چون تعداد حاضر در لایو استریم رو برای من میاره. بریم ببینیم تاکر کارلسون در دوبه چی گفته. I'll start in reverse order. Why now? Well, I've been trying for 3 years to do this interview. The U.S. government prevented me from doing it. حالا سوالو نداشتیم اینجا، میگه من از آخر و اول جواب میدم. چرا الان دارم این کارو میکنم؟ خب 3 سال 4 سال من میخوام مصاحبه رو انجام بدم، ولی دولت آمریکا جلوگیری کرد از این که من این مصاحبه رو انجام بدم. By spying on my text messages and leaking them to the New York Times. این کارم با جاسوسی کردن به مسیج های متنی من و درز دادن و افشای اونها به نیویورک تایمز انجام داد. And that spooked the Russian government into canceling the interviews. این کار تقریبا خود دولت روسیه هم ترسوند و باعث شد که مصاحبه رو کنسل کنن. So I've been trying to do this, but my country's intel services were working against me illegally, and that enraged me because I'm an American citizen. I'm 54. I pay my taxes. I obey the law. میگه پس من مدت‌ها می‌خواستم این کار رو انجام بدم، اما کشور من حالا سرویس‌های اطلاعاتیش
داشتن بر علیه من به صورت غیرقانونی کار می‌کردن، مثلا خیلی منو خشمگین کردن برای اینکه من به حال شهروند آمریکام، 54 سالم، من میشه از قانون تبعیت کردم، مالیاتم پرداخت کردم. And there was no expectation in the America that I grew up in و تو آمریکا که من توش بزرگ شدم همچین توقعی هیچ موقع نبود. that my government and its intel services, NSA and CIA, which were always outwardly focused on our foreign enemies, would be turned inward against American citizens. هیچ موقع فکر نمی‌کردیم که حالا اون قوای اطلاعاتی دولت مثل NSA یا CIA که همیشه دیدشون و حواسشون به خارج از کشور باشه، حالا بوده فوکوسشون رو عوض کنن، بیان داخل کشور بخوان بر علیه شهروندان خود آمریکا کار بکنن. And I'm shocked by that and I'm infuriated by that. خیلی شوکه شدم، خیلی ناراحت شدم از این اتفاق. And so once I discovered that that was happening and I confirmed it was happening and they admitted that they did it. وقتی متوجه شدم این اتفاق افتاده، وقتی تونستم تاییدیه‌اش رو بگیرم که این اتفاق افتاده و بعدم که خودشون اعتراف کردن، Then I was totally determined, monomaniacally dedicated to doing this interview. بعد شدیداً دیگه مصمم شدم به طور وحشتناک هدفم رو گذاشتم روی که این مصاحبه رو انجام بدم. Simply because I want to know what Vladimir Putin is like and what he thinks about a war that is resetting the world and really gravely damaging my country's economy. باز در ادامه اعلام میکنه که نه فقط به خاطر اینکه میخواستم بدونم چی به چیه، بلکه برای اینکه بدونم ولادیمیر پوتین که در حال حاضر داره یک جنگی رو رهبری میکنه که داره وضعیت دنیا رو ریست میکنه، تغییر میده و به طور وحشتناکی داره اقتصاد کشور من رو رقم داغون میکنه. But also because they told me I couldn't. و اما یه دلیل دیگه بود که به من گفته بودن اجازه نداری، نمیشه این کارو بکنی. On the basis of illegitimate means. اونم بنا به دلایل مشروع قانونی نمیتونی کار انجام بدی. And for no really clearly stated justification and I thought that can't stand. بدون اینکه هیچ توجیه منطقی و درست حسابی براش بیارم، منم به خودم گفتم که نه، همچین چیزی امکان نداره، یعنی منظورش اینه که نمیتونم چیزی تو پاچه من بکنی. I want to live in a free country. I was born in one. میخوام توی کشور آزاد زندگی کنم، من توی کشور آزاد به دنیا آمدم. And I'm going to do whatever small thing I can do to maintain the society that I love. حالا اینجا داره صحبت میکنه تو جامعه بزرگ شدم که خیلی عاشقش بودم و دوستش داشتم و غیره، ولی تو همین حال این آقایی که میبینن مثل هویج اومد وسط صحبتش یعنی کنار سخنران نشسته، سوالا رو ایشون میپرسه از تاکر کارلسون و تاکر جواب میده. بچه‌ها یه خورده ریتممو برم جلو، میدونم ویدیو امشب احتمالاً برای کسی که علاقمندن زیباست ولی طولانی میشه. You are known to be pro-Republican party, right wing of Republican. شما رو تقریبا جناح راستی میدونن، میگن شما طرفدار جناح راست توی جمهوری خواه هستی. میگن اول دموکرات بودی بعد شدی جمهوری خواه. شما رو طرفدار ترامپ میشناختن و مخالف بایدن. واقعیت این داستان چیه؟ و شما رفتیم به سمت پوتین باش مصاحبه کردیم به خاطر اینکه شما طرفدار ترامپ و ضد بایدن بودین. My views are not very interesting. دیدگاه من خیلی چیز جالبی نیست. I'm not sure how to characterize them. They're changing. اصلا نمیدونم چه جوری الان بخوام تعریفش کنم چه جوریه. As quickly as the world itself is changing. به سرعتی که دنیا تغییر میکنه دیدگاه منم عوض میشه. این یکی از صادقانه ترین و زیباترین جملاتی بود که من شنیدم. همینطور که دنیا داره عوض میشه دیدگاه های من هم داره عوض میشه. ببخشید برای کسایی میگم که 60 سال پیش به این نتیجه رسیده بودن که کار انگلیساست و هنوز میگن کار انگلیساست. میگم برای کسایی که حالا تو همه واژه‌ها و تو همه اتفاقات یه شناخت چند ده ساله رو تعمیم میدن به اتفاقات روز. نمیگم غلطه ها، میتونه غلط باشه. As a matter of principle, I think that that your views should change when the evidence changes. من فکر میکنم که به صورت ساختاری، به صورت پایه‌ای باید اینجوری باشه. وقتی شواهد و مدارک عوض میشه دیدگاه شما باید عوض بشه. Assumptions that you had in the past are proven wrong. That has happened to me virtually every month of my life. وقتی تمام حدس و گمان‌های شما که بر پایه اون تصمیم گرفتید یا عوض میشه،
قاعدتا شما هم باید رویکرد و دیدگاهتون عوض بشه. اتفاقی تقریبا برای من در همه ماهای زندگیم افتاده. If you pay close enough attention, you can rate your own performance, just as if you're betting on sports. اگر شما خیلی دقت بکنی به اون اتفاقاتی که داره میفته، اون موقع است که شما برآوردت و اون نتیجه گیریت عوض میشه. این اتفاقی که تو ورزش خیلی میفته، کسایی که رو ورزش شرط بندی میکنن مثلا. You know, I lost that one, and when you do, when it turns out that the things you thought were true were lies, you should admit it. و وقتی میبینی که آقا چیزایی که فکر میکردی درسته دروغ از آب در اومد، باید بهش اعتراف کنی. اینم یکی دیگه از قشنگترین جملاست. ما خیلی از آدمایی داریم که آدمای بزرگی هم هستن، یه حرفی رو یه حرکتی رو کردن، مثلا تو شورش 57 بودن یه حرکتای موقع کرده، هنوزم که هنوز بعد از 45 سال قبول نمیکنه که آقا من اشتباه کردم، آقا منم آدمم مثل همه شما، حالا اشتباه من بزرگتر بوده، اشتباهی که کوچیک‌تر بوده. اینم جزء اتفاقات بسیار قشنگی که میگه. So, what are my views? I'm not certain. Tell the truth is my main view. اینکه واقعا دیدگاهم چیه نمیدونم، ولی میتونم بگم که اون دیدگاه اصلی من اینه که حقیقت رو بگم. And I plan to do that to the best of my ability. So و تمام تلاشم اینه که با بهترین توانایی این کارو انجام بدم. Trump played no role in this whatsoever. There's obviously an election in my country. ترامپ هیچ نقشی تو این اتفاق نداشته. قاعدتاً بدیهیه که انتخابات در کشورم قرار برگزار بشه. Coming to fruition in November. I have no idea what's going to happen. قراره که ماه نوامبر اتفاقش انجام بشه. نمیدونم چه اتفاقی قراره بیفته. I think that the current administration is very obviously incompetent and من عقیده دارم که کابینه فعلی کاملا بی‌کفایته. the president is senile. رئیس جمهور فعلی کهولت سن داره. That's not an attack. این حمله بهش نیست. Everyone knows it. این چیزی که دیگه همه میدونن. It has now been confirmed, I would say, this week. دیگه الان واقعا تایید شده. حتی میتونم بگم همین هفته تایید شد. In the report that you're all familiar with, but تو گزارشی که فکر کنم دیگه همتون بدونید. and that's very sad, but it had sort of nothing to do with the interview. خیلی غم انگیز این اتفاق، ولی هیچ ربطی به مصاحبه نداشت که من انجام wanted to دادم. interview Putin because he's the leader of a country that the U.S. government is sort of at war with, though not in a declared way. با پوتین مصاحبه کردم به خاطر که اون رهبر کشوریه که ایالات متحده الان باش در جنگ، حتی اگه این جنگ هم علنی اعلام نکرده باشه. Sir, you know your President Biden well. Yes, I do. You've been working in several media organizations from PBS, CNBC, MSNBC. میگه خب تو رئیس جمهورتون خودتون میدونی که با خیلی از کمپانی‌های رسانه‌ای مدیا در حال همکاری بوده، مثل PBS, CNBC, MSNBC, Fox News, CNN. Fox News, CNN. And you've been covering this field well, and you know. و شما داشتین اتفاقات رو کاملا پوشش میدادید. سیاست آمریکا هم که خیلی خوب میدونید. و الان دارین پوتین رو دنبال میکنید و یه مصاحبه خیلی طولانی مدت با این جنتلمن انجام دادید و قطعا برای این اینترویو شما مشقاتون رو قبلش نوشتید، تکالیفتون رو انجام دادید، تحقیقاتتون رو انجام دادید. اگر بخوام مقایسه بکنین فرهنگ و کفایت کاری بین ولادیمیر پوتین و بایدنو، میدونین دو مرد هستن که الان دارن دنیا رو تقریبا اداره میکنن. میگه اگر این الان یه بوکس بود اسمش رو میذاشتن بایدوماتیک. So, and I say that as an American, and I don't have another passport. I don't plan to ever leave my country. My family's been there hundreds of years. And من اینی که دارم میگم به عنوان آمریکایی دارم میگم، به خاطر اینکه من پاسپورت دیگه ندارم، قصد ندارم کشورم رو ترک کنم. صدها ساله که خانواده من اونجا دارن زندگی میکنن. من عاشق اونجام. I am a patriotic American. من یه آمریکایی وطن پرستم. And I grieve when I see that the president is non-compos menace. And that in my country it is considered very rude to say that. و برای من خیلی غم انگیزه وقتی میبینم که رئیس جمهور شلمغز کار از دستش بر نمیاد و تو کشور من البته بگم این بیان کردن این موضوع کاملا بی‌ادبی و اهانت محسوب میشه. And you sort of wonder, how did you get to a place where you have an incompetent president who's driven not simply the standard of living but life expectancy downward. و شاید براتون عجیب باشه که چجوری داریم در کشوری زندگی میکنیم که
رئیس جمهورش امید به زندگی رو کاملا کاهش داده و به سمت به جای اینکه به سمت بالا بره داره به سمت سقوط میره. And no one feels free to say that. That's not a political و هیچ کسی هم تازه احساس میکنه که آزادی نداره که نمیخواد اعلام بکنه. observation. It's a statement of fact. این دیگه واقعا بیان دیدگاه سیاسی نیست، این دیگه زنجیره از حقایق و واقعیت هاست. Which is provable empirically. که کاملا به صورت تجربه قابل اثباته. And the most radicalizing thing I would just say for me in the 8 days I spent in Moscow was not simply the leader of the country, who of course is impressive. It's the largest landmass in the world. و اینو بگم که اون رادیکال ترین چیزی که میتونم بگم توی این 8 روزی که من در مسکو زندگی کردم به راحتی میتونم که رهبر اون کشور نبود. خب به حال میدونید که خارق العاده است، یه کشور تقریبا بزرگترین کشور دنیا محسوب میشه. And it's wildly diverse, linguistically, culturally, religiously. It's hard to run a country like that for 24 years. Whether فقط میتونم بگم که کاملا متنوع کشورش، دیورسه، یعنی از لحاظ زبان، از لحاظ فرهنگ، مذهب و خیلی سخته کشور اینجوری برای 24 سال رهبری کرد. you like it or not. چه دوست داشته باشید چه دوست نداشته باشید. So an incapable person couldn't do that. و یه آدم بی‌کفایت قطعا نمیتونه کار انجام بده. راست میگه دیگه. این 2 سال بایدن رو گشتن اونجا، جمعیت رو نگاه کن چجوری سرازیر شده تو آمریکا. He is very capable and many of you know him and you know that. خب اون پس قطعا آدم با کفایتی، اونه که میشناسنش میتونن اینو گواهی بدن. What was radicalizing, very shocking and very disturbing for me was the city of Moscow where I اون چیزی که خیلی برای من واقعا عجیب‌تر از اون چیزی که بود فکر می‌کردم شهر مسکو بود. شوک‌آور بود برام. never been, the biggest city in Europe, 13 million people. این تقریبا بزرگترین که شهر در اروپا است با 13 میلیون نفر جمعیت. And it is so much nicer than any city in my country. و کاملا میتونم بگم از هر شهر دیگه‌ای از کشور من بسیار بهتر و زیباتر بود. I had no idea. My father spent a lot of time there in the 80s when he worked for the US government and barely had electricity. واقعا من نمیدونم، ولی پدر من اینجا مدت‌ها زندگی کرده بود در دهه 80 موقعی که برای دولت آمریکا کار میکرد و اون موقع به سختی میتونستیم که روسیه تا الکتریسیته و برق داره. And now it is so much cleaner and safer and prettier aesthetically. Its architecture, its food, its service than any country, city in the United States that you have to, and this is non-ideological. How did that happen? و الان انقدر از لحاظ معماری، از لحاظ غذا، خدمات و غیره از هر شهری از کشور من ایالات متحده بهتره که آدم مثلا میمونه. این دیگه واقعا به ایدئولوژی ربطی نداره، فقط بحث اینه که آقا چجوری اتفاق افتاده. How did that happen? And at a certain point, I don't think the average person cares as much about abstractions as about the concrete reality of his life. و فکر می‌کنم به عنوان آدم معمولی من خیلی حالا آدم‌های معمولی خیلی به اون مفاهیم خیلی سخت و سفت زندگی توجه نمی‌کنن، بیشتر به مسائل انتزاعی توجه می‌کنن. And if you can't use your subway, for example, as many people are afraid to in New York City because it's too dangerous. وقتی شما مثلا نمیتونی از مترو استفاده کنی، به عنوان مثال برای اینکه مثلا در نیویورک میدونید دیگه انقدر اونجا جرم و جنایت در مترو زیاده، مردم میترسن برای استفاده کنن. You have to sort of wonder, like, isn't that the ultimate measure of leadership? اون موقع باید به خودتون فکر کنین واقعا دیگه اون اتفاق نهایی رهبری نیست، یعنی دیگه انقدر داغونه داره رهبریش خرابه که ملت خودش میترسن برای از مترو استفاده کنن. And that's true. By the way, it's radicalizing for an American to go to Moscow. I didn't know that. I've learned it this week. البته نمیتونم بگم که من تازه متوجه شدم که این تقریبا اتفاق رادیکالیه برای مردم آمریکا اگه بخوام برم مسکو. من نمیدونستم تا همین یه هفته پیش که فهمیدم. To Singapore, to Tokyo, to Dubai and Abu Dhabi. نه فقط اونجا بلکه برای رفتن سنگاپور، برای رفتن توکیو یا دوبی یا ابوظبی. Because these cities, no matter how we're told they're run and on what principles they're run, are wonderful places to live. به خاطر اینکه این کشورها حالا برخلاف همون چیزی که به ما گفتن که آقا این کشورها چجوری اداره میشه یا بر پایه چه اصولی داره اداره میشه، اینا تقریبا میتونیم بگیم که شهرهای بسیار بسیار خوب و خارق العاده برای زندگی هستن. That don't have rampant inflation where you're not going to get raped. And به هیچ عنوان تورم سعودی ندارن، اینجا به ما تجاوز نمیشه. Excuse me. What is that? رفت دوباره وسط حرفش، ببخشید. Excuse me. Are you anti-American model? No.
سوال قشنگی پرسید. میگه ضد آمریکایی، شما یه مدل ضد آمریکایی هستی؟ I am the most pro-American. So I'm 54. I was born in 1969. I grew up in a country that had cities like Moscow and Abu Dhabi and Dubai and Singapore and Tokyo, and we no longer have them. نه من اصلا اینجوری نیست. من کاملا طرفدار آمریکام. 54 سالم. سال 1969 به دنیا اومدم. تو کشوری بزرگ شدم که یه عالمه شهرهای مختلف مثل مسکو و ابوظبی و دبی و سنگاپور و توکیو داشت، ولی الان دیگه همچین شهرهایی نداره. And what I have discovered is that's a voluntary choice. As inflation is, as you heard in that fascinating last panel. و اینو متوجه شدم که این اتفاق کاملا یک انتخاب داوطلبانه است. مثل تورم میتونه وجود نداشته باشه. همونطور تو پنل قبلی شما رو هم داشتم میشنیدم در مورد اینفلیشن تورم، داشتن همچین مطلبی میگفتن. Inflation is the product of choices made mostly by the central bank, not exclusively, but by policymakers. اینا تقریبا اتفاقاتی هستش که معمولا همه جا توسط بانک مرکزی انجام میشه، ولی نه فقط، بعضی موقع هم کسایی که سیاست‌ها رو دارن تعیین میکنن اونا این اتفاقو به وجود میارن. Crime, same. You don't have to have crime. در مورد جرم و جنایت هم همینه. شما مجبور نیستی که جرم و جنایت در کشور داشته باشی. Actually, if you don't put, my children don't smoke marijuana at the breakfast table. ببین مثلا بچهای من پای میز صبحونه ماریجوانا نمیکشن. Why? Because I won't allow them. It's چرا؟ چون من بهشون اجازه ندادم. very simple. It's a short conversation. اتفاق خیلی ساده است. یه مکالمه خیلی کوتاه بوده. نه. And you can run your country the same way. We're going to put up with that. So شما کشورت هم میتونی همینجوری اداره کنی. ما سر این موضوع بود بحث don't do نداریم. it. And people understand that. شما میگی اجازه نداری این کار انجام بدی، مردم اینو میفهمن. Filth, graffiti. Paris, one of my favorite cities. New York, one of my favorite cities, are filthy. کثیفکاری، این نقاشی‌های گرافیتی رو دیوار، پاریس یا نیویورک دو تا از شهرهای مورد علاقه من هستن، اما بسیار کثیفن. And part of the reason they're filthy is because people spray paint obscenities on buildings and no one cleans it up. یکی از دلایلش اینه که مردم با اسپری گرافیتی و رنگ و نقاشی و خط خطی میکنن رو در دیوار و کسی نمیره بعدش پاک کنه. So that encourages more people to do the same. And our policymakers, for some reason, don't notice this. و خب این مسئله یه سری آدم دیگه رو تشویق میکنه که بره همین کار رو انجام بدن و عجیب و غریبه که یه سری از سیاستگزاران ما اصلا همچین چیزی روش فکر نمیکنن. London, another one of my favorite cities. You see English girls begging for drugs on the sidewalk. مثلا لندن، یکی دیگه از شهرهای مورد علاقه من، شما دخترای انگلیسی رو میبینید که تو پیاده‌رو التماس میکنن مواد مخدر بگیرن. And I thought to myself, if I'm Boris Johnson, who briefly and very badly ran that country, با خودم فکر میکنم که اگه من بوریس جانسون بودم، کسی که مدت کوتاه و خیلی به صورت بد اون کشور رو اداره کرد، I would ask myself, like, wait a second, my countrymen are begging for drugs on the street. Maybe I should do something about that. But no. اون موقع به خودم میگفتم که ببین من مردم کشورم واسه تو خیابون دارن برای مواد مخدر التماس میکنن، شاید من باید یه کاری بکنم در موردش. No, he'll show up and give some speech about Ukraine and how we need to send, more cluster bombs to the brave Ukrainians. ولی این کار نمیکنه که میاد حضور پیدا میکنه، صحبت میکنه در مورد اوکراین، در اینکه چرا و چقدر باید بمب‌های خوشه‌ای ارسال کنه به اوکراین. What are you doing? You mentioned Ukraine. میگه شما اوکراین رو گفتید. یه لحظه اجازه بدید. By talking to this gentleman, President Putin, for this lengthy interview, my question is, did you had coffee with him? Did you have any... ما سوال داشتش. میگه شما با آقای پوتین مصاحبه کردی، با هم دیگه نشستین و قبلش با هم دیگه قهوه خوردید، با هم بحث کردید در مورد چیزی؟ Off the record discussion before the interview. میگه قبل و بعد از مصاحبه با هم صحبت کردیم. میگه آره بعد از مصاحبه با هم صحبت کردیم. Did you feel during the interview or before or after that this man can make or is willing to do a historical compromise, number one, on the status of the world with the West, and number two, about Ukraine? Is he a compromiser? Yes or no? آیا شما احساس کردید که ایشون میخواد یه تصمیم پیچیده‌ای رو بگیره؟ شماره یک اول در مورد دنیا با آمریکا و شماره دو در مورد اوکراین، بله یا خیر؟
Of course. بله البته. Right? I mean, the leaders of every country on the planet, other than maybe the United States during the unipolar period, are forced by the nature of their jobs to compromise. بله خب 100% این تقریبا تمام رهبران کل دنیا به غیر از ایالات متحده در زمانی که به حال به صورت تک قطبی دارن میرن جلو، طبیعت کارشون ایجاب میکنه که همیشه پیچیدگی خاص خودشون رو داشته باشن. That's what diplomacy is. And he's among those. His position is clearly hardening. بله میگه این به حال بحث دیپلماسیه. اون جایگاهی هم که داره معمولا شرایط رو خیلی پیچیده میکنه. دوستان اگر جایی در چت مسئله هستش به من بگید. فقط لطفا اگه کسی نظرش رو میگه و شما دوست ندارید نیاین بگین. اگه بی احترامی به کسی شد بعداً بگید. Russia has been rebuffed by the West. I mean, Vladimir Putin, this is not, I'm not flacking for Putin. I'm an American. I'm not going to live in Russia. I don't love Vladimir Putin. I'm روسیه توسط غرب تحریک شده. من میگم به حال من طرفدار پوتین نیستم، طرفش قش نمیکنم. من یه آمریکایی ام. stating the facts. من فقط دارم سعی میکنم حقایق رو بگم. He asked Bill Clinton to join NATO. اون از بیل کلینتون خواسته بود که بیاد به ناتو ملحق بشه. He tried to make a missile deal. He mentioned this in the interview. He did. That's correct. میگه بله شما اینو ایشون تو اینترویو تو مصاحبه اینو گفت. And he's mentioned it in other forums as well. میگه اون تو یه فروم دیگه اینو گفته بود. And NATO said no, we don't want you. و ناتو گفتش نه ما شما رو نمیخوایم. Now, if the point of NATO, not if, the point of NATO originally, of course, the post-war goal of NATO was to keep the Russians, the Soviets, from coming into Western Europe. It was a bulwark against the Russians. و هدف اصلی ناتو بودش که جلوی شوروی سابق جلوی روسیه رو بگیره که نیاد به سمت اروپا. این هدف اصلیش بوده. So if the Russians asked you to join the alliance, that would suggest you have solved the problem and you can move on to do something constructive with your life. خب اگر با درخواست ملحق شدن روسیه موافقت می‌کردن در حقیقت یه خطر از بین رفته بود، مشکل حل شده بود، شما میتونستید یه کار دیگه بکنید با زندگیتون. But we refused. And so I mean just meditate on that. Go sit in the sauna for an hour and think about what that means. خب ما قبول نکردیم، پیشنهاد رد کردیم. خب برید در مورد چند ساعت فکر کنید ببینید آقا یعنی چی؟ چرا باید این اتفاق بیفته؟ Before sitting in the sauna, a question now. Final conclusion, you think that Vladimir Putin is eager for a compromise like Yalta, Sykes-Picot, the Ottoman Empire, Sèvres agreements, any international agreement to share power and to share influence in the world with the West if there is somebody who is willing, and Biden administration wants tension, wants war, want to exert pressure on him so that they can weaken his economy and weaken his alliance with China. This is what you are reaching from your conclusions? خیلی سوالش طولانی شد، خلاصش رو میگم. میگه فکر میکنید که منظورش از این پیچیده بودن، میگه فکر میکنید میخواد یه چیزی مثل امپراتوری عثمانی یا منظورش همون کشورگشایی غیره انجام بده؟ آیا میخواد یه توافق بین المللی بیاد راه بندازه تا قدرت خودش و تأثیر و اون نفوذ خودش رو بتونه در دنیا مثلا در غرب بخواد گسترش بده؟ آیا ممکنه بایدن بخواد فشار بیاره بیشتر به اقتصاد روسیه تا بخواد اونو تحت فشار قرار بده، هم اونو بتونه ضعیف کنه، همون متحدش یعنی چین رو بخواد ضعیف کنه؟ یا جمع‌بندی صحبتایی که کردی به همچین نقطه رسیدی یا نه؟ My conclusions are in code. I mean, I've been thinking about this for a couple of years. I have a whole new set of data to mull over, and I'm not a genius, so it's going to take me a while to figure out what I think. اینم باز خیلی جالب و صادقانه میگه من در مورد این مسئله چند سالی فکر کرده بودم، یه به حال اطلاعاتی رو جمع کرده بودم، اما آدم خیلی همچین نابغه نیستم. اگه بخوام یه همچین چیزی جواب بدم باید یه مدت زمانی میبره که بشینم جمع جور کنم ببینم واقعا مثلا همچین چیزی امکان داره یا نه. But at this stage, 4 days later, I would say, first of all, Yalta and Sykes-Picot are two of the worst agreements ever struck. یه روی این استیج باید بگم حالا یالتا و سیسپیکو دو تا از قراردادهای خیلی بد بودن، بدترین قراردادهای یا توافقایی بودن که تا حالا بسته شده. I hope whatever comes out of this is nothing like those, but امیدوارم حالا هر اتفاقی که میفته یه توافقی مثل اونا نباشه. First things first,
Putin wants to get out of this war. اول از همه بگم که پوتین میخواد از این جنگ خارج بشه. He's not going to become more open to negotiation the longer this goes on. هرچی بیشتر این جنگ ادامه پیدا بکنه، اون حالا انگیزش برای مذاکره و غیره بیشتر نمیشه. The things we've learned in the course of the last 2 years is that Russia's industrial capacity is a lot more profound than we thought it was. این چیزی که حداقل تو این 2 سال گذشته فهمیدیم اینه که ظرفیت صنعتی، تولیدات صنعتی روسیه خیلی خفن‌تر از اون چیزی که تو مدت ما فکر می‌کردیم. I mean, Russia's having Russia, this country we were assured was a gas station with nuclear weapons. چیزی که از روسیه خیلی‌ها تو ذهنشون دارن که یه پمپ بنزینه که اسلحه اتمی داره. Has a pretty easy time making missiles, rockets and artillery shells, whereas NATO doesn't. So زمان بسیار زیادی داشته که واسه خودش بیاد موشک بسازه، راکت بسازه، گلوله‌های توپ و غیره بسازه، چیزی که تا حالا ناتو نداشته. we should think about what that means. ما باید فکر کنیم دقیقاً که این چه معنی میده. 2, the West doesn't spend any time, or our policymakers in Washington spend no time thinking about like what are the achievable goals here. I have heard personally. یه چیزی که باید فکر کنیم آقا اهداف قابل لمس، قابل رسیدن بهش تو این داستان چه چیزی میتونه باشه برای اون کسایی که دارن سیاست‌ها رو در واشنگتن تنظیم میکنن، که کسایی که من باشون وقت گذروندم. US government officials say, well, we're just going to have to return Crimea to Ukraine. دارن میرن مقامات دولتی آمریکا دارن میگن که ما باید اون کریمیه رو برگردونیم دوباره به اوکراین. Well, you don't need to be a Russia scholar, so that's not going to happen. لازم شما حتما طرفدار روسیه باشین. کاملا مشخص همچین اتفاقی هیچ موقع نمیفته. اگه بخواد همچین اتفاقی بیفته نتیجهش میشه جنگ اتمی. کاملا احمقانه است. So even to say something like that reveals that you are a child, you don't understand the area at all. خود گفتن این اتفاق نشون میده که شما خیلی بچه‌این و اصلا جغرافیای اون منطقه رو نمیشناسید. All and you have no real sense of what's possible. و اصلا چیزی در مورد ممکنات و غیر ممکنات نمیدونید. And so as long as our leaders, and not simply in the US but NATO, and I really mean Germany, don't like take the time to learn about what's possible, like we're not going to get anywhere. و وقتی که متحدین ما مثلا در اروپا، آلمان، اول میگه ناتو و میگه مثلا آلمان، تو وقتی وقت صرف نکنه تا بفهم آقا چی امکان پذیر و چی امکان پذیر نیست، که دیگه باز داداشون با این شکمش میپره تو حرف. There is a big gap between the depths of understanding the philosophy of history between Biden and between Putin. You see Putin, who have studied history and who is very deep in history, and he looks like he gave you a lecture in for 30 minutes concerning the history of Ukraine and its relationship with the mother Russia. خب میگه فاصله خیلی زیادی وجود داره بین دانسته‌های تاریخی بین پوتین و بایدن. پوتین تاریخ خونده، نیم ساعت داشت با شما در مورد دغدغه‌هایی که در مورد تاریخ اوکراین داشت با شما صحبت میکرد. Does Biden understand the law of action and reaction which moves a country like Russia? آیا بایدن اصلا میدونه این قوانین کنش و واکنشی که داره روسیه رو به جلو میبره چیه؟ I can't overstate how incapacitated Joe Biden is. That's not an attack. من واقعا نمیدونم چجوری بگم که چقدر اون بیکفایت این حمله نیستش این داستان. That is a fact. این واقعا یه واقعیته. And anyone who tells you otherwise is lying. هر کسی که غیر از این به شما بگه داره قطعا دروغ میگه. So these are not decisions Joe Biden is making. خب این اصلا تصمیماتی نیست که جو بایدن میخواد بگیره. But there are capable people around Biden and I know them. اما آدمای با کفایتی دور و بر بایدن هستن که من میشناسمشون. What they lack is any perspective at all. So a این چیزی که اونا ندارن پرسپکتیو یا دید بازه. conversation with a US policymaker about the history of the region would begin and end with a conversation about, of course, Chamberlain and Churchill and Hitler. وقتی میخواد با یه مقام سیاسی ایالات متحده صحبت بکنی، صحبتشون با همون چیزی شروع میشه که همون میشه، یعنی بحثشون در مورد چمبرلینه، در مورد چرچیل و در مورد هیتلره. Period. So the American policymaker historical template is tiny. پس اون چیزی که صورت قالب
هستش برای اطلاعات سیاسی سیاستمداران آمریکا قالب خیلی کوچولوئه، یعنی 3 نفر In میشناسن. fact, there's only one. And it's a 2-year period in the late 1930s, and everything is based on that. و تقریبا برمیگرده به 2 سال فقط، اونم در یه دوره خیلی باریکی دهه 1930 که همه چیز الان بر پایه اون دارن میسنجن. Understanding of history and human nature, and that's insane. و این کاملا احمقانه است. And so, actually, American policymakers have convinced themselves that Vladimir Putin is going to take over Poland. و این سیاستمدارا الان خودشون رو قانع کردن که قراره ولادیمیر پوتین بیاد و پولند یا لهستان رو بگیره. And it is not a defense of Putin. I don't mean to defend Putin. I'm not a fan of Putin's, and I'm not a subject of Putin's. I'm an American. الان میدونید که من نمیخوام از پوتین دفاع کنم و من طرفدارش نیستم و اصلا بحث صحبت من و مفهوم صحبت من اصلا پوتین نیست. However, there's no evidence that Putin has any interest in expanding his borders. He is the largest country in the world. و هیچ شواهد و مدارکی هم وجود نداره که آقا پوتین میخواد کشورگشایی بکنه. اون همین الانش هم بزرگترین کشور تو دنیاست. And it's very hard to run. They don't need natural resources. و که اون کشور اون بزرگی هم واقعا خیلی سخته هدایت کردنش و اونجا سرشار از منابع حالا چی میگنش خدا، منابع معدنیه. There's nothing in Poland he wants. چیزی در لهستان وجود نداره که اون بخواد. There's nothing he will gain by taking Poland other than more trouble. اون با تصرف لهستان هیچ چیزی غیر از دردسر نصیبش نمیشه. That is, if you're saying that he's going to invade Poland, you don't know what you're talking about. اونا که میگن آقا قراره به لهستان حمله کنه اصلا نمیدونن در مورد چی دارن حرف میزنن. There is a point in the interview when you asked him, are you ready to invade Poland? Are you an expansionist power? Yeah. یه نکته توی نقطه‌ای توی مصاحبت که چقدر این مصاحبه مهم بوده که دعوتش کردن دوبی، دارن رو استیج ازش در مورد مصاحبه میپرسن. مقایسه کنید با مصاحبه کریستیان امانپور و تمام این حالا شغلایی که میفرستن این ور میرن به اسم مصاحبه پاچه خالی میکنن میان. میگه یه جایی هم چیزی پرسید، میگه رو گفتم آقا شما قصد دارید که قدرتتون رو زیاد کنید، یعنی مثلا کشورگشایی نکنید. Yes, in Poland he said only if Poland launched a war. Of course. On در جواب شما میگه فقط در صورتی که لهستان بخواد جنگی رو به علیه ما آغاز کنه. میگه البته Russia, okay? Ukraine did not launch a war on Russia and he invaded Ukraine. اوکراین جنگی به علیه روسیه آغاز نکرده بود و اون به اوکراین حمله کرد. Why you didn't follow up on this question? چرا این سوالو اینجوری شما ادامه ندادید بپرسید؟ I started with that question actually, but he treated me to 35 minutes of Catherine the Great. Okay. And the اتفاقا اومدم با یه همین چیزی شروع بکنم ولی 35 دقیقه منو حواله داد به کاترین کبیر. Bruce, but no, the core question is why did he move his forces into eastern Ukraine? اما نه، سوال اصلی اینه که چرا این نیروهاشو برد به سمت شرق اوکراین. And I watched this from a distant vantage in the United States, and I watched the Vice President of the United States, Kamala Harris. من این رو از فاصله خیلی دور از ایالات متحده شاهدش بودم. نگاه کردم دیدم که معاون ریاست جمهوری ایالات متحده کامالا هریس Go to the Munich Security Conference just days before that. چند روز قبل از این اتفاق میره به کنفرانس امنیتی مونیخ In February of 2022. در فوریه 2022 And say in a public forum at a press conference to در یک فوروم عمومی و در یک کنفرانس مطبوعاتی Zelensky, the president of Ukraine, we want you to join NATO. حتی به زلنسکی رئیس جمهور اوکراین میگه که ما از شما میخواهیم که به نیتو یا به ناتو بپیوندید. Which is another way of saying, it's a synonym for we plan to put nuclear weapons on Russia. این در حقیقت هم‌معنی با اینکه ما میخوایم تسلیحات اتمی بچینیم لای مرز روسیه. Are you joking? Of course they did. And it just tells you how constipated and restricted and censored the US media landscape is. شما فکر کنید واقعا تحریکش کرد. میگه معلوم شما نمیدونید که چقدر رسانه‌های آمریکا داستانشون هم با سانسور همراه، هم با پیچیدگی و غیره همراه. یعنی اون چیزی که شما فکر میکنید، میگه چشم انداز رسانه ایالات متحده نمیدونید چقدر سفت و سخت و محدود و سانسور شده است. That I was the only one who said that. Well, wait a second. میگه جالب اینه که تنها کسی که اومد این رو گفتش فقط من بودم اون زمان. Purpose of diplomacy is to reach a peaceful, mutually one hopes beneficial conclusion to a crisis.
هدف سیاست اینه که شما بیاین بتونید یه نقاط مشترکی پیدا کنید، سعی کنید یک حالا جمع‌بندی به نفع دو طرف داشته باشید که بتونه بر پایه امیدهای مشترک بره جلو و بتونه بحران رو حل بکنه. So if you're showing up voluntarily at the Munich Security Conference and saying, hey, Zelensky, why don't you allow us to put nuclear weapons on Russia's border? You're cruising for a war because you know that's the red line. خب شما قطعا اگر میرید تو کنفرانس امنیتی مونیخ و میگی آقای زلنسکی چرا نمیذاریم ما بیایم تسلیحات هسته‌ای بذاریم لب مرز شما با روسیه، شما عملاً دارید سعی میکنید که یک جنگ را بندازید. دیگه مشخص خط قرمز روسیه است. Because Putin has said that and any close observer of the area already knows. چون پوتین این حرفو گفت، هر کسی هم که به صورت حالا واضح از نزدیک اگر داشت مشاهده میکرد اینو متوجه میشد. You have an explanation, a reasonable explanation why there is this anti-war and this very negative remarks about this interview from a lot of your colleagues and a lot of politicians in the world? شما دلیل قانع کننده ای دارید که چرا این همه نگاه‌های منفی و آدم‌های ضد جنگ نسبت به این مصاحبه شما دارن؟ این چیزی که هم همکارای شما هم خیلی سیاستمدارا رو در کل دنیا داشتن و دارن. One of the ways that I think I'm different is I don't like the internet. یکی از چیزایی که فکر می‌کنم من متفاوتم اینه که من از اینترنت خوشم نمیاد. I haven't seen any of the reaction. برای همین من هیچ کدوم از واکنش‌ها رو ندیدم. I would imagine, you know, I'm not the most popular person among my colleagues in the United States. میتونم حدس بزنم که من همچین آدم پرطرفداری ام، بین همکارای خودم نیستم در ایالات متحده. I wouldn't have dinner with them anyway, so it's no great loss. من با هیچ کدومشون تا حالا شام نخوردم، البته بگم چیز زیادی از دست ندادم. But you know, I can't imagine what their motives would be. I didn't go to Russia, of course, to promote Vladimir Putin. من نمیدونم، واقعا نمیتونم حدس بزنم که انگیزه‌شون چیه، ولی من نرفتم روسیه که بخوام تبلیغ پوتین رو بکنم. And if that was my purpose, I'd say so, because I'm not embarrassed. و اگر رفته بودم کارو بکنم میگفتم، به خاطر اینکه من از کاری که میکنم معمولا خجالت نمیکشم. I went because I felt that most Americans in whose name all of this is being done don't really know what's happening, and they know nothing about the guy they're supposedly at war with unofficially. به خاطر اینکه احساس کنم خیلی از آمریکایی که خیلی از این اتفاقات داره به نام اونها انجام میشه دقیقاً نمیدونن چه اتفاقی داره میفته و چیزی در مورد آدمی که حالا تقریبا به صورت فرضی باش تو جنگ هستن نمیدونن. And I just felt that my job, if I have a job in this world, is to bring information to people so they can decide. و فکر کنم شغلم، من اگه شغلی داشته باشم اینه که من اطلاعات رو برای مردم بیارم تا اونا بتونن خودشون تصمیم بگیرن. And so I wanted to do the longest interview I could with Vladimir Putin. پس رفتم به طولانی ترین مصاحبه‌ای که میتونستم با ولادیمیر پوتین. That contained the most amount of Vladimir Putin talking, not me grandstanding about what a great person I am. به حال میگه این مصاحبه بخش بسیار زیادی صحبت‌های ولادیمیر پوتین بوده، نه اینکه حالا من بخوام بگم که وایس همونجا از خودم تعریف کنم بگم چه آدم مهمیم. An American journalist interviews someone like Vladimir Putin. The whole point of the interview is to say I'm a good person and you're not. وقتی مصاحبه کننده آمریکایی میره پیش پوتین باش مصاحبه کنه، کل هدف مصاحبه اینه که بگه من چقدر آدم خوبی ام و تو نیستی. And that interview was aimed at his colleagues in the newsrooms in the United States. و این مصاحبه موقع هدف میگیره اونو و همکاراشو و اون اتاق خبرشون در ایالات متحده. I'm a good person. Why are you such a bad person? You're committing genocide. کل پیامش اینه که من آدم خوبی ام، تو چرا آدم بدی هستی، چرا داری نسل‌کشی میکنی؟ Okay. That's not fruitful, and that's certainly not my role. I care what God thinks of me, what my wife thinks of me, and what my 4 children think of me, and that's all I care about. خب این واقعا چیزی نیست که من بخوام انجام بدم. اون چیزی که برای من مهمه اینه که خدا در مورد من چی فکر میکنه، زنم در مورد من چی فکر میکنه و 4 تا بچهای من در مورد من چی فکر میکنن. So I don't need to prove that I'm a good person. I want to hear Vladimir Putin talk so people in my country can assess what's happening. پس من اصلا لازم نیست بخوام اونجا ثابت کنم که آدم خوبی ام. من فقط میخوام اونجا ولادیمیر پوتین حرف بزنه تا مردم من تو کشورم بتونن یه ارزیابی این صحبت رو داشته باشن. I'll use the devil's advocate. But advocate away. Yes. Okay, I'll tell you. یا آقا پس من وکیل مدافع شیطان رو میذارم کنار.
you should challenge in the rules of an interview, and you're a master in your business. شما باید توی مصاحبه به چالش بکشی و شما خودت هم توی این مسئله کاملا استادی. It's not for me to give you a lecture about that. این کار من نیست که بیام به شما حالا درس پس بدم توی یا درس بدم به شما در مورد این مسئله. But you should challenge some ideas. اما شما باید مثلا یه سری ایده ها رو اونجا به چالش میکشیدی. For instance, you didn't talk about freedom of speech in Russia. مثلا شما در مورد آزادی بیان در روسیه حرف نزدی. You did not talk about Navalny, about assassination. شما در مورد ناوالنی صحبت نکردی، در مورد ترور صحبت نکردی. About the restrictions on opposition. شما در مورد محدودیت‌هایی که رو اپوزیسیون است صحبت نکردی. In the coming election. که در انتخابات آینده قرار بیاد. I didn't talk about the things that every other American media outlet talks about. Why? من در مورد همه اون چیزایی که بقیه رسانه‌های مدیای آمریکا در موردش صحبت می‌کنن صحبت نکردم. Yes, this is because my those are question. covered, and because I have spent my life talking to people who run countries. اول از همه واسه که موارد قبلا پوشش خبری بهش داده شده بود و بعدم اینکه من زندگیمو رو این پایه گذاشتم که با مردم صحبت کردم. اونم کسایی که با آدمایی صحبت کردم که کشورهای مختلفی رو تا حالا اداره می‌کردن. و حالا تقریبا برآیند اونها به این نتیجه رسیده. نتیجه گیریش اینه که همه رهبران مردم رو میکشن. حتی رهبر کشور خودم هم شاملش میشه. همه رهبران مردم رو میکشن، بعضی بیشتر از بقیه میکشن. رهبری نیازمند کشتن مردمه. ببخشید متاسفم ولی هست. یکی از دلایلی که من نمیخوام رهبر باشم همینه. That press restriction is universal in the United States. I know because I've lived it. بحث محدودیت‌های مطبوعات یه چیز جهانی، من در ایالات متحده هم هست، من خودم باهاش زندگی کردم. Ask my former, I've had a lot of jobs. از اون رؤسای قبلی من بپرسید، من کلی شغل داشتم تا حالا. And I've done this for 34 years and I know how it works. و من 34 سال این کار انجام دادم، میدونم قشنگ چه جوری اتفاقی میفته. And there's more censorship in Russia than there is in the United States, but there's a great deal in the United States. در روسیه سانسور بیشتر از ایالات متحده هست، بله، ولی در ایالات متحده هم مسئله خیلی داستانه الان. And so, at a certain point, it's like people can decide whether they think, what countries they think are better, what systems they think are better. من فکر کنم مردم خودشون میتونن در نهایت متوجه بشن که کدوم کشور بهتر از اون یکیه، کدوم سیستم بهتر از اون یکیه. I just want to know what he thinks. That was the whole point. من می‌خواستم بدونم که اون چه فکری. اینم خیلی نکته بسیار بسیار جالبیه. میگم من رفتم حرفای یارو رو بشنوم. دقیقاً این حرفی که تاکر کارلسون داره میزنه، خیلی از آدما وقتی تو مصاحبه میرن درگیر این موضوع میشن. یعنی سعی میکنن به جای اینکه بتونن از زیر زبان طرف حرف بکشن، سعی میکنن این سری سوالای آماده‌ای که از قبل هست رو همونا رو مطرح کنن و قاعدتاً جواب جدیدی هم نمیگیرن دیگه. شاید اون وسط دو تا نکته پیش بیاد. دقت کن به سخنرانی به مصاحبه کریستیان امانپور مثلا با این آقای مداد اتود که امیر عبداللهیان، این همه نکته داشتی بگی. اومده عکس پهپاد نشون داد و گفت آقا من که سازنده، من که مخترعش نبودم، دو تا گروه بشینن با هم دیگه بحث کنن، من نمیدونم الان اونه یا نه. بابا به جای نشون میداد عکس یارو که وسط خیابون دارن با گلوله میزننش، باتوم دارن میزنن زن و بچه مردمو. منتها همیشه دنبال یه سری احمقانه میرن. I was very surprised about an inappropriate remark. I don't think it contains any of the what you can call jauntiness or niceties from Mrs. Clinton when she mentioned a phrase about you. I don't want to repeat it. حالا این وسط نمیدونم به صحبت تاکر کارلسون ربطی نداشت. میگه خیلی ناراحت شدم وقتی شنیدم که خانم کلینتون یه واژه خیلی بدی رو شما رو ذکر کرد، با یه عبارت خیلی بد اسم شما رو برد که نمیخوام اونجا تکرار بکنم. حالا صحبت به مهمی تاکر رو قطع کرد، چی بگه؟ Well, you're not going to hurt my feelings, don't worry. Well, gentlemen, she called this gentleman, this honorable gentleman, that he is playing the role of a... You say it. I didn't see it. You did. میگه
تکرار نمی‌کنم. بعد میگه که اون گفتش که این جنتلمن تمام عیار داره یه نقش اینجا بازی میکنه که حالا من دیگه اینجاش نمیگم، خودت بگو. تا که کارلسون میگه اصلا ندیدم اون چی گفته. She's a child, I don't listen to her. میگه به اون بچه‌ست مثلا به حرفش گوش نمیده. How's Libya doing? No. میگه راستی از لیبی چه خبر؟ No. Okay. جمعیت میخندن. She said the useful idiot. میگه اون گفت شما یه احمق به درد بخوری. And if you see the interview, that has nothing to do with this at all. He was trying to get a testimony about the world as Putin sees it. برگشته و گفته بود شما اگه این مصاحبه رو میدیدی میفهمیدید که این تقریبا چیز جدیدی نداره، فقط داره از دیدگاه پوتین یه شهادتنامه در مورد دنیا میگیره. This is exactly what we need to know, how this man thinks. ولی من فکر می‌کنم این دقیقاً اون چیزیه که ما لازم داریم بدونیم، اونم که این مرد چگونه فکر می‌کنه، یعنی به چی فکر می‌کنه. Either you consider him an enemy or you consider him a friend. یا شما به عنوان یه دشمن بهش نگاه می‌کنی یا به عنوان یه دوست بهش نگاه می‌کنی. Or you consider him a dictator. مثلا به عنوان دیکتاتور بهش نگاه می‌کنی. But you should understand how the man thinks. ولی شما باید بدونی که بفهمی که اون دیدگاهش چیه و چه جوری فکر می‌کنه. Now You put it better than I could. You just described my motive, right? میگه خیلی جالبه، تو بهتر از من گفتی، تو الان انگیزه منو بهتر از من توضیح دادی. Okay, sir. Now the question is, if this is that, as they say in the United States, and this is the power of media, and the way the media is becoming very biased in a deep state like America, where are we going in the model of democracy in the world? حالش خیلی جالب بود. من یه خورده عقب‌تر اینو دارم با شما میبینم، خودم همزمان تجربهش میکنم. میگه خب اگه داستان اینو ایالات متحده داره اینجوری میشه، اگر که قدرت مدیا داره به همچین وضعیتی در میاد و غیره، ما کدوموری داریم میریم؟ فکر میکنی که به حال در قالب دیپ استیت و این اگه بخوای بهش نگاه کنی فکر کنی مدل دموکراسی قرار کدوموری بره؟ Media information in a free country is a counterbalance against entrenched power, not just government power, but the economic power. تاکرم که دلش خونه از داستانی که سر مدیا تا الان در ایالات متحده به وجود اومده. برای همینه که تاکر میگه اطلاعات رسانی در یک کشور آزاد موازنه در برابر قدرت ریشه داره، نه فقط قدرت دولتی بلکه قدرت اقتصادی. می‌دونید که تمام اتفاقات گلوبالیستا که داره رقم می‌خوره سر پوله دیگه، هیچ کدوم نه سر دینه، نه سر اندیشه است، نه سر هیچ چیزی غیر از پول. It was in my country constitutionally it is designed to serve as a counterbalance to that. در کشور من به صورت، یعنی در خود قانون اساسی اینجوری تعبیه شده که شما در تعادل و موازنه با این داستان باشید. So if sources of information, media outlets align with entrenched power, then you have a powerless population. پس در اینجاست که اگر که اون شرکت‌های رسانه‌ای شما بیان همسو بشن با اون قدرت‌های ریشه دار شده یا اون قدرت‌هایی که الان ریشه دوندن اونجا، مثلا همین دموکرات‌ها و سناتورها که 60 سال سر صندلیشون نشستن، اون موقع است که دیگه شما جمعیت شما کلاً بدون هر گونه قدرتی میشن، عام مردم قدرتشون میشه کشک. And it's totalitarian, and that is very quickly the direction the United States is headed. و میشه دیکتاتوری و این مسیری که ایالات متحده 4 نعل داره به اون سمت میره. And I do think that technology abets this progression. و فکر میکنم که تقریبا تکنولوژی داره این حمله و این داستان رو داره از بین میبره یا قدرتش رو کمرنگ میکنه. And machine learning especially. And so it's a perilous moment if it, we're a democracy purportedly, and a prerequisite for democracy is information so that the electorate can make up its mind and decide who to choose. خب کل داستان دموکراسی اینه که شما اطلاعات بیشتری داشته باشی، بتونی تصمیم درستری بگیری و بدونی که حالا کیو باید انتخاب کنی. And so if you don't have access to information, you don't have democracy.
پس شما اگه دسترسی به اطلاعات نداشته باشی اصلا شما دموکراسی نداری. نکتهش خیلی جالبه ها، چون شما اگه نشناسی که نمیدونی باید به کی رأی بدی. وقتی اونا اطلاعات رو کنترل میکنن تا اطلاعات درست دستتون نرسه، یه نفر رو چه بلایی سر ترامپ آوردن تو این 4 سال، یه نفر رو میکنن دیو، یکی رو میکنن فرشته، نتیجهش همین میشه. And we're in this sort of weird spiral where our leaders lecture us ever more about democracy and how sacred it is, even as they choke it off. میگه در دنیای عجیب و غریبی هستیم، در حین اینکه رهبرای ما دارن خفه میکنن دموکراسی و هر روز هم در موردش صحبت میکنن و در مورد اهمیت روزمره دموکراسی حرف میزنن. Choke it to death. And so I think the people who provide information, who bring the facts to the public, have a critical role to play. And right now it's difficult. I'm not facing any great, I don't mean to cast myself as a hero. I'm certainly not a hero. فکر می‌کنم آدمایی که دارن تلاش میکنن تا این حقیقت الان جلوی چشم مردم بیارن، آدمای بسیار تاثیرگذاری هستن. در زمان خیلی حساسی هستیم، نقش خیلی حیاتی که دارن بازی میکنن و بسیار بسیار سخته. من آدمی هستم که خودم همچین خیلی آدم گنده‌ای نمیدونم، خودم به عنوان یک قهرمان حساب نمیکنم. But I do think it's tougher and tougher to do that. And that ولی فکر می‌کنم الان واقعا سخت‌تر و سخت‌تره که آدم خود این کارو انجام بده، یعنی حقیقت رو برای مردم بیاره. means we have a greater obligation to do it. این من تنها یه معنی میده اینه که ما الان خیلی بیشتر باید اجبار رو باشه که این وظیفه رو انجام بدیم. Sir, do you have an explanation till this moment, since the Gaza events took place, till now nobody came out and said how on earth the United States of America is vetoing the stoppage of fire? How یه روز زد صحرای کربلا، میگه الان میخوام بدونم تا این لحظه چرا هیچ کسی پیدا نشده بیاد بگه آقا آمریکا از زمان جنگ شروع جنگ حماس و اسرائیل چرا آمریکا اومده تمام درخواستایی که برای پایان دادن به یعنی جنگ و آتش بس اونجا بوده چرا همه رو اومده وتو کرده. a country would veto not to continue war? How somebody is against stopping a war? چجوری کشور میتونه درخواست آتش بس رو وتو کنه؟ چجوری یه نفر میتونه بر علیه متوقف کردن جنگ باشه؟ The United States is, for this moment, is the most powerful country in the history of the world. تا این لحظه ایالات متحده قوی ترین کشور در تاریخ دنیا بوده. So if you were to frame this in terms we're all familiar with, which are the most basic terms, the terms of the family, the United States would be dad, would be the father. واسه اگه ما بخوایم رو تعریف بکنیم در قالب یک خانواده، اگر دنیا رو یک خانواده فرض بکنیم، پدر این خانواده میشه ایالات متحده. And the father's sacred obligation is to protect his family and to restore peace within his walls. مهمترین و مقدسترین وظیفه یک پدر در خانواده اینه که سعی کنه صلح رو بین همه برقرار بکنه و نذاره که داخل دیوارهای اون خونه جنگی در بگیره. So if I come home, I have 4 children. If I come home from work and 2 of my kids are fighting. خب وقتی من سر کار میام، من 4 تا بچه دارم، وقتی 2 تاشون دارن با هم جنگ میکنن، The first thing I do, even before I assess why they're fighting, before I اولین کاری که میکنم قبل از اینکه اصلا ارزیابی کنم بگم برای چی دارن دعوا gather میکنن، the facts and know what's happening. stop the تا قبل از اینکه بخوام حقایق رو جمع کنم بفهمم مقصر کی Stop بوده، fighting. yes. اول از هم میگم آقا جنگ رو تمام کنیم، دعوا رو تموم کنیم. So if I come home and I have 2 kids fighting and I say, go, beat the crap out of them. وقتی خونه میبینم 2 تا بچه‌م دارن با هم دعوا میکنن، اگه بگم بزن دهنش سرویس کن، I am evil. اون موقع است که من شیطانم. Because I've violated the most basic duty of fatherhood, which is to bring peace. Because I have the power. I'm the only one who can bring peace. اون موقع است که من شیطانم، به خاطر اینکه من از مهمترین و مقدسترین وظیفه پدری تخطی کردم که همون آوردن صلح هستش، به خاطر اینکه من قدرتش رو دارم، من تنها کسی هستم که میتونم صلح رو بیارم در خانواده. And so if you see a nation with awesome power abetting war for its own sake, you have a leadership that has no moral authority, that is illegitimate. پس اگر شما یک ملتی رو میبینید که علیرغم قدرت زیادی که داره سعی میکنه که خم بشه طرف جنگ به خاطر حالا مسائل و شرایط خودش،
شما اونجا یه رهبری دارید که به هیچ عنوان اون شرایط اخلاقی لازم رو نداره و کاملا نامشروعه. And I mean that too. And و من واقعا منظورم همینه که دارم میگم، یعنی به همیشه اعتقاد دارم. I'm not even referring to any specific region or conflict. I mean و من اصلا بحثم الان در مورد هیچ درگیری و جنگ منطقه‌ای خاصی نیست، من دارم به صورت عمومی میگم. generally. And I'm deeply offended by that. و من شدیداً با این موضوع از این موضوع ناراحتم. Deeply. And it's something that I try to express, and I'm often called a traitor for saying that. چیزی که من بارها سعی کردم در موردش توضیح بدم و خیلی از مواقع هم لقب خائن به خاطر این بهم دادن. It's the opposite. I say that because I believe in the United States. دقیقاً برعکسش، من اینو میگم به خاطر اینکه من به ایالات متحده ایمان دارم. I think it has been a morally superior country. من فکر میکنم که واقعا یک کشوری با برتری‌های اخلاقی بوده در تاریخ. And if we allow our leaders to use our power to spread destruction for its own sake, that is shameful. و اگر ما اجازه بدیم که رهبران ما برای منافع خودشون بیان تخریب و ویرانی رو در دنیا پخش بکنن، واقعا خجالت آوره. It's a binary, okay? اینجا واقعا قضیه 0 و 1. It's a black and white. It's a 0 and a 1. داستان سر سیاه و سفیده، سر 0 و 1. You are either creating or you're destroying. یا شما کسی هستید که اومدید جنگ رو ساختید، یا کسی هستید که دارید تخریب میکنید. You're improving or you're degrading. یا شما دارید تقویت میکنید یا دارید تضعیف میکنید. And that's how you know whether something is good or bad, whether اینجا جایی که شما میفهمید چیزی خوبه یا بده. it's virtuous or evil. یه چیزی مقدسه یا شیطانیه. You just judge the fruits. By its fruits you will know it. شما اون خروجی کار رو، اینم بچه بسیار جالب بود، الان منو گرفت همین جمله، شما با نتیجه و حاصل اون میانین رو ارزیابی میکنید. شما با دیدن میوه یا نتیجه اون متوجه میشید که داستان چی بوده. And I'm very distressed and concerned that we are entering an era where this awesome force for good is instead being used for evil. و من بسیار ناراحت و نگرانم از اینکه ما داریم به محدوده و دورانی وارد میشیم که قدرت‌های بسیار خوب که برای کارهای خوب باید استفاده بشه، الان به جای اون داره برای مقاصد شیطانی استفاده میشه. Two quick questions because I ran out of time. 2 سوال میپرسم سریع چون زمانم داره تموم میشه. First question is, now in the American elections we have probabilities. Yes. اولین سوال اینه که در انتخابات آمریکا الان یه شرایط مختلفی ممکنه وجود بیاد. Either it's Biden and Trump حالا یا بایدن یا ترامپ، or Biden and somebody else not Trump, یا بایدن یا یه نفر دیگه به غیر از ترامپ، or no Biden and no Trump and و حالا نه بایدن نه ترامپ. یه حالت نگفت اینه که ممکنه بایدن نباشه و ترامپ باشه. circumstances or fate get us two different people representing a Republican or Democrats. به حال در نهایت شرایط اینه که 2 تا آدم قرار بیان بالا که یکیشون دموکرات ها رو نمایندگی میکنه و یکیشون جمهوری خواه رو. What do you think, where are we going to reach coming 19th of November? فکر می‌کنید که 19 نوامبر قرار ما به کجا برسیم؟ Who will be running the show? کی قراره داستان هدایت کنه؟ Honestly, I haven't the faintest idea. حالا سوال خیلی جالبیه. حالا برخلاف داستانی که حالا بحث تحلیل و غیره هستش، خب رابطه خیلی نزدیک و تاکر کارلسون این مدت پیدا کرده، ولی میگه بگم من الان نظری که دارم نظر بسیار بسیار کمرنگیه. But I think there's volatility ahead in our political sphere. I mean, clearly there is. میگه ولی چیزی که میتونم بگم اینه که الان در فضایی که هستیم ما الان یه فضای کاملا نوساندار داریم و میدونیم که قطعا یه همچیزی الان هست. نمیدونم چرا داره همچیزی میگه، به خاطر اینکه هم چند روز گذشته مصاحبه انجام شده و ترامپ با فاصله خیلی زیاد بالا. I like you when you said I don't have an idea. You have this courage of to say that you don't know.
میگه من خیلی دوست دارم اینو که وقتی میگی من انقدر شهامت داری که برمیگردی میگه آقا من نمیدونم، ایده‌ای ندارم، خیلی اینو دوست دارم. You were telling me this morning that one of the things which you like very much about here our President Sheikh Mohammed bin Zayed, God bless him. من صبح شنیدم این چیزی که گفتی در مورد این رئیس جمهور ما اینجا شیخ محمد بن زاید که عین این یارو عربا که صلوات میفرستن تاش گفت God bless him. When you ask him a question, if he doesn't have an answer, he tell me actually I don't know. گفتی که از اینش خوشم میاد که وقتی یه سوال ازش میپرسی و در موردش اطلاعات نداره میگه من نمیدونم. The answer of this question. I've never heard a leader of anything, whether it's a country or a company or a soccer team, ever in my life, in a life spent interviewing people. I've never heard a single one of them say, you know, I don't know the answer. It's very complicated. I haven't. خیلی جالب. میگه من تا حالا تو زندگیم رهبر یک کشوری رو یا مدیر عامل یک شرکتی رو یا حتی مربی یک تیم فوتبالی رو ندیدم که وقتی ازش میگه من که در طول عمرم با هزاران نفر مصاحبه کردم که وقتی ازش سوال میپرسه من جواب این سوالو نمیدونم. Figured it out. I've never heard anybody say that. حتی نشنیدم تا حالا کسی همچین حرفی بزنه. And to me, that is the purest sign of wisdom. به نظر من این دیگه خالص‌ترین نوع خرده. Because wisdom grows from humility. برای اینکه خرد از فروتنی میاد. Wisdom grows from the recognition that you are not God. اینم باز خیلی جالبه. میگه خرد از اونجایی شناخته میشه که شما متوجه میشی که شما خدا نیستی. And in the United States we had a period where we were sort of, having this debate about are some religions good and some religions bad. و در ایالات متحده ما دوره‌ای داشتیم که در مورد این بحث می‌کردن که آقا کدوم دین خوبه کدوم بده. I'll tell you my view on it, and it's a hardened view. It's a sincere view. I divide the world not between Muslim, Jew, and Christian or Buddhist. I divide the world between people who believe they're God and people who know they're not. چقدر تیکه جالبی بود. میگه من موقعی که نگرش خودم در مورد مسئله میگفتم خیلی سختگیرانه بود و من میگفتم من دنیا رو اینجوری تقسیم بندی نمی‌کنم بین مسلمان‌ها، یهودی‌ها، مسیحی‌ها، بودایی یا غیره. تقسیم بندی دنیا از دید من این بود: مردمی که فکر می‌کردن خدا بودن و مردمی که می‌دونستن اینا خدا نیستن. And the only people I trust are in the second category. و تمام مردمی که من بهشون اعتماد دارم اونایی که تو طبقه دومن، یعنی کسایی که خودشون خدا نمیدونن. این خدا نمیدونن شما نماینده خدا و نماینده امام زمان و نمیدونم فلان اینا رو همه رو در نظر بگیرید دیگه. Because that is the beginning of wisdom. When you know you are not God, that you cannot affect every change that you want, that you can't foresee the future, that you're not omnipotent. این شروع این اتفاقی وقتی شما بدونی که شما خدا نیستی، پس میدونی یه سری چیزاست که نمیتونی بهش برسی، پس تمام تلاشتو نمیکنی به هر جنگ و خونریزی شده بری تا بخوای به هدف خودت برسی. اینم با جزو اون اتفاقات جالب میگه نمیتونی روی هر تغییری که میخوای تاثیر بذاری، نمیتونی آینده رو پیش بینی کنی و میفهمی که تو قادر مطلق نیستی. Then you are much more likely to make good decisions, wise, humane decisions. پس اون موقع است که شما امکان خیلی بیشتری داره که تصمیم درستی بگیری، تصمیمای از خرد انسانی بگیری. By contrast, when you believe you have the power to shape the world and other people, as we were hearing this morning through biohacking. و برعکسش دقیقا وقتی شما فکر میکنی که انقدر قدرت داری که میتونی ساختار دنیا رو عوض کنی، زندگی انسانی رو تغییر بدی، مثل اون چیزی که امروز صبح داشتیم میشنیم در رابطه با بایوهکینگ یا هک کردن بیولوژیکی انسان‌ها که با خنده میگه When you think you can create a better human being through technology. وقتی که فکر میکنی با تکنولوژی میتونی انسان‌های بهتری رو تولید بکنی، You're very dangerous. تو بسیار بسیار خطرناکی. Because you don't understand your own limits. برای اینکه تو محدودیت‌ها و اون به حال داستان حد و حدود خودتو نمیدونی. You will get a lot of people killed. تو آدمای زیادی به کشتن when you have those false beliefs. وقتی این اعتقادات غلط رو داشته باشی. My opinion. By this note, Mr. Carlson, thank you very much for giving us this chance to come for the first time after your. خب دیگه اینجا تشکر میکنه ازشون، میگه خیلی ممنونم از اینکه آقای
تاکر کارلسون اومدی و حقایق رو برای ما گفتی و به حال صحبت بسیار جالبی بودش. امروز یه خورده طولانی شدش. من موقعی که خبر میخونم راحت‌ترم کامنت‌ها رو کنترل کنم، موقعی که دارم ترجمه میکنم چون حواسم تو اون متن که چیزی رو میس نکنم عجیب غریبه، ولی اگر یه موقع اخلالی توش پیش میادش سکته داره ببخشید. من صفحه چیزی اگه بخوام به شما نشون بدم تقریبا یه همچین وضعیتی داره. میرم جلوتر که ببینید صفحه من چجوریه. یه دونه دوربین دیگه اضافه کردم. من کامنت ها رو به همین ریزی که این بغل میبینید میبینم. البته زمانی که فایل ورد دارم هم که این به 3 قسمت تقسیم میشه مقدار پیچیده تر میشه، ولی امیدوارم که برنامه امروز مورد پسندتون واقع شده باشه. اگر که دوست داشتید برنامه رو ممنون میشم سابسکرایب کنید، لطف کنید، اگر لایک بزنید، در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. اگر هم در دوستان و اطرافیانتون کسایی هستن که مباحثی که ما میپردازیم علاقه داشته باشن ممنون میشم که کانال رو لطف کنید به اونها هم معرفی کنید، بتونیم جمع بیشتری همفکر در کنار همدیگه باشیم. هر جا هستید خوب و خوش و سلامت باشید. تا درودی دیگر بدرود و خدا نگهدار.